امشب در 24 ترامپ میگه امشب در ایران شاید اتفاق انقلابی و شگفت‌انگیز رخ بده. رئیس جمهوری آمریکا میگه امشب یک تمدن میمیره، اما در صورت به نتیجه رسیدن مذاکره شاید وضعیت تغییر کنه. حملات گسترده به مسیرهای جاده‌ای و راه آهن در 6 استان ایران. اسرائیل میگه اهداف خطوط مواصلاتی مورد استفاده سپاه بوده. میدان بیایید، از شرافت و اعتبار ارتش ملی ایران در برابر جمهوری اسلامی و مزدوران بیگانه اش دفاع کنید. و پیام شاهزاده رضا پهلوی خطاب به ارتشیان ایران. او از ارتشیان خواسته که در برابر رجزخوانی حکومت و شبه نظامیان متحدش ساکت نباشند و کنار مردم بایستند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا با نزدیک شدن به پایان مهلت تعیین شده برای ایران گفته شاید امشب اتفاقی انقلابی و شگفت‌انگیز بیفته و اونو یکی از مهمترین نقاط عطف تاریخ توصیف کرده. او گفته تمام یک تمدن امشب خواهد مرد و دیگر باز نخواهد گشت. دونالد ترامپ گفته ممکنه 47 سال باجگیری و فساد به پایان برسه. در همین حال وال استریت ژورنال گزارش داده رئیس جمهوری آمریکا در مذاکرات پشت درهای بسته به توافق با ایران خوشبین نیست و احتمالاً با پایان مهلت حملات گسترده رو تایید میکنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، کمتر از 5 ساعت و نیم به ضرب العجل ترامپ باقی مونده. توییت یا پست سوشال میدیایی بسیار تندی کرده در ساعت‌های گذشته. چه میدونیم در مورد آن چیزی که در انتظار این جنگه؟ ضرب العجلی که آقای ترامپ داده بسیار جدی هست. تماس تلفنی امروز با برت بر از تلویزیون فاکس داشته و بهش گفته که عمل خواهم کرد به اون چیزی که گفتم. اگر تا ساعت 8 توافقی انجام نشه، اگر تنگه هرمز باز نشه، عمل خواهد کرد آقای ترامپ با اون چیزی که گفته، یعنی زدن نیروگاه‌های برق و زدن پل‌ها. اینها مواردی است که پیشتر خودش در ترو سوشال بهشون اشاره کرده بود و در روزهای گذشته هم بارها به این ضرب العجل و به این زمانی که داده اشاره کرده و از جمهوری اسلامی خواسته که همکاری بکنه و توافق انجام بده. امروز صبح هم در ترو سوشال این مطلبی رو که منتشر کرد در ابتدای نوشتهش گفته بود که امشب یک تمدن کامل نابود خواهد شد. من ترجیح میدم چون اتفاقی نیفته، ولی ممکنه که این اتفاق بیفته. یک رهبری جدیدی در ایران روی کار آمده که کمتر رادیکال هست، باهوشتر هست به زعم و ادعای آقای ترامپ و ممکنه که یک شگفتی انقلابی رخ بده. خواهیم دید که چه اتفاقی میفته. اینها جملاتی است که آقای ترامپ نوشته. آقای روبیو هم ساعتی پیش با CNN صحبت کرد راجع به این نابودی تمدن. مشخصا از آقای روبیو پرسیدن، جوابی نداد که منظور آقای ترامپ چه است. آیا این حرف به معنای یک جنایت جنگی نیست یا نه؟ آقای روبیو چیزی نگفت، ولی گفت که امروز ما برای شما اخبار بیشتری خواهیم داشت و بیشتر خواهید شنید. میدونیم مذاکراتی در جریان هست. امروز شنیدیم که آقای ترامپ بهش خوشبینی نداره. روزهای گذشته هم نظیر این رو شنیده بودیم، ولی گفته میشه که کانال‌های ارتباطی مستقیمی وجود داره بین عراقچی ویتکاف از طریق سیگنال. وقتی که ترامپ اون نوشته رو منتشر کرد، اخباری آمد که کانال ارتباطی قطع شده، عراقچی دیگه جواب ویتکاف رو نداده. بعد تهران تایمز آمد گفت که نه اینطور نیست. ایرنا هم این رو تاکید کرد که اینگونه نیست و همچنان کانال‌های ارتباطی وجود داره، ولی روشن نیست که چقدر به یک سرانجام برسن. گپ و اختلافات بین دو طرف بسیار زیاده. اکسیوس میگه که جوابی که جمهوری اسلامی داده جوابی بوده که از سطح انتظار آمریکا بالاتر بوده، ولی به تمامی تأمین کننده های خواسته های آمریکا نیست و دارن روی جزئیات و روی موارد دیگری از پیشنهادات جمهوری اسلامی کار میکنند. حالا اینها ادعاهایی است که منابع آگاه در گفتگو با اکسیوس انجام دادن. ساعت‌های پایانی است. میدونیم که دیپلماسی ممکنه در جریان باشه یا نباشه. نکته اینجاست که
در همین ساعت‌ها هم حملاتی از این دست انجام شده، مشخصا از سمت اسرائیل. الان داره ویدیوهایی میاد از یک پلی که در اطراف گرمدره زدن. ویدیوهایی که منتشر شده نشون میده که ماشین‌های سواری اونجا دارن حرکت میکنن وقتی پل آسیب میبینه. یا خود خارک رو که ایالات متحده امروز زد، گفته میشه که آقای ترامپ به عنوان یک نشانه، یک هشدار به جمهوری اسلامی این اقدام رو انجام داده که من جدی هستم، چنین کاری رو میکنم. پیشتر هم پل کرج رو زده بود به خاطر اختلافاتی که در مذاکرات با طرف جمهوری اسلامی پیدا کرده. و در نهایت اجازه بده فردادی اشاره کوتاهی هم بکنم. یک مقاله در نیویورک تایمز منتشر شده راجع به تصمیم ترامپ هست پیش از جنگ. نکته مهم این هستش که با آقای ترامپ گفتند که 4 مسئله ممکنه که پیش بیاد. یکی مرگ علی خامنه ای است اگر که جنگی رخ بده، دیگری از بین بردن توان نظامی جمهوری اسلامی، سومی به راه افتادن و برخاستن مردم ایران و چهارم تغییر رژیم. و به آقای ترامپ گفته شده که 2 مورد اول قطعی خواهد بود با توجه به توان نظامی ایالات متحده، ولی 2 مورد دیگر روشن نیست. و به همین خاطره که در این هفته‌های گذشته ما پیام‌هایی که از آقای ترامپ شنیدیم تا حدی ضد و نقیض بوده راجع به تغییر رژیم. آمریکا بیش از اسرائیل روی 2 مورد اول، کشتن علی خامنه ای، تضعیف قوای نظامی، متمرکز بوده و به نظر میرسه که بحث‌های بعدی تغییر رژیم رو ایالات متحده بیشتر بخواد به مردم در داخل ایران یا اسرائیل واگذار بکنه. اون هم گزارش مفصلی هست فردا در نیویورک تایمز. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. همطور که گفتم کمتر از 5 ساعت و نیم، 5 ساعت و 23 دقیقه بیشتر تا ضرب الاجل دونالد ترامپ باقی نموده. در دقایق گذشته وزارت کشور کویت از شهروندان این کشور خواسته که از نیمه شب، یعنی 2 ساعت و نیم دیگه به وقت محلی تا 6 بامداد در روز چهارشنبه در خانه هاشون بمونن، نشانه‌ای روشن از اینکه کشورهای حاشیه خلیج فارس نگران اقدامات واکنشی احتمالی جمهوری اسلامی در ساعت پیش رو هستند. ساعتی بعد از پیش از مهلت امشب، جی دی ونس درباره مذاکره با جمهوری اسلامی گفت ایالات متحده ابزارهای قدرتمندی در اختیار داره که هنوز علیه جمهوری اسلامی استفاده نکرده. اونها مذاکره کننده سریعی نیستن قبل از جنگ و اونها مذاکرات کنندگان سریعی نیستن الان. خب یه سری تأخیراتی وجود داره برای اینکه پیام از دست یه نفر به یه نفر دیگه برسه، ولی ما مطمئنیم که میتونیم پاسخ رو دریافت کنیم، چه مثبت چه منفی، از سوی ایرانی ها تا ساعت 8 امشب. امیدوارم اونها پاسخ درست رو بدن، چون ما چیزی که میخوایم این هست که این دنیایی باشه که گاز و نفت به راحتی حرکت بکنه و مردم بتونن خونه‌های خودشون رو گرم بکنن و اتفاق نمیفته اگر ایرانی ها دنبال تروریست اقتصادی باشن. اونها باید بدونن ما ابزاری رو داریم که ازش استفاده نکردیم و رئیس جمهور آمریکا میتونه تصمیم بگیره استفاده کنه و استفاده خواهد کرد اگر که ایرانی ها رفتار خودشون رو تغییر ندن. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی، به ما پیوست. آقای کیان، همین الان که صحبت میکنیم میلیون ها ایرانی به خصوص در داخل ایران که قطع ارتباط هم با مابقی دنیا تقریبا هستن، در نگرانی و وحشت دارن به سر میبرن که در 5 ساعت و نیم پیش رو چه اتفاقی بر سر کشور خواهد آمد. بر اساس آن چیزی که آقای ترامپ گفته، چه چیزی به نظرتون در انتظار هست؟ با درود به شما و بینندگان بسیار محترم شما فرداد. به باور من آقای ترامپ دنبال این نیستش که یک تمدن کامل رو نابود بکنه. آقای ترامپ به دنبال این هست که یک پیروزی برای خودش ایجاد بکنه و میخواهد بگوید که من جمهوری اسلامی را بعد از 47 سال به زانو درآوردم. این خبری است که او میخواد پخش بکنه. یا هیچ احتمال من اینو غیر ممکن نمیبینم که به هر حال جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو باز بکنه. اون چیزی که الان آقای ترامپ روی میز گذاشته یک خواسته است، تنگه هرمز را باز کنید و به باور من این غیر ممکن نیست. ممکنه که اونا این کار انجام بدن، ولی اگر اونا این کار انجام ندن به باور من حتما آقای ترامپ به قول خودش عمل خواهد کرد. کسی نوشته بود که بیژن کیان علاقمند است که از بمب اتمی در ایران استفاده بشود. به هیچ عنوان. من هم به همون اندازه که دیگران نگران هستند از بین رفتن زیرساخت‌های خصوصی، من هم متاسفم. ولی حقیقت اینجاست که وقتی هدف اقتصادی مورد اصابت قرار میگیره، این درد رو اول سپاه پاسداران حس میکنه. البته مردم رو تحت تاثیر قرار میده. مشکل بسیار بسیار متاسفیم از اینکه کار به اینجا رسیده، ولی مسئولیتش با کیست؟
مسئولیتش با حاکمانی است که برای چند روز چون اینا خودشون هم میدونن فرداد کار جمهوری اسلامی تمام است. جمهوری اسلامی به هیچ عنوان امکان این که با این مردم به توافق برسه وجود نداره. این مذاکرات بین دولت‌های خارجی و جمهوری اسلامی نیست، این مذاکره بین جمهوری اسلامی و مردمشه و مردم به هیچ عنوان، به هیچ بچه هاشونو کشتن، به هیچ عنوان رضایت نخواهند داد. امروز همه دلواپسان بایستی گوش کنن به مردم ایران، ببینن اونها چی میگویند. اونها میگویند به هر قیمتی که شده، حتی به قیمت از دست دادن زیرساختها، ما جمهوری اسلامی را به زیر خواهیم کشید. این ملت ایران هستند، این پیروزی رو متعلق به خودشون میدونن. آمریکا و اسرائیل هم آنچه که در راستای منافع اونهاست انجام خواهند داد. این تطابق منافع ایجاد شده فرداد. من هم نگران هستم، من هم دلم میخواست که اینطور نمی بود، ولی مسئولش جمهوری اسلامیه. و اینم بگم در ضمن آنهایی که دلواپسی میکنند و منتظرند که یک اتفاقی بیفتد که اونها یک بهانه‌ای به وجود بیاورند که آقای ترامپ گفته که عصر حجر، آقای ترامپ گفته که من نابود میکنم، یک تمدن نابود میکنم و نگران هستند، به خاطر بیارن که ما هم نگرانیم. ولی شما بروید با مادر کیان پیرفلک صحبت کنید، ببینید او چه میگوید، ببینید خواسته او چیست، با مردمی که میگویند امروز حاضریم هر دردی رو تحمل کنیم. کاملا میفهمم چه میگید آقای کیان. میدونم که احساسات الان بسیار بالا هست در همه طرفین و اصلا این لفاظی ها و رجزخوانی های جنگی هم کم و بیش عادی است، چه از سمت جمهوری اسلامی چه از طرف آمریکا. ولی واقع بینانه فقط میخوام از نظر فنی ازتون بپرسم، از نقطه نظر نظامی، با توجه به اینکه حکومتی که در ایران سر کار هست دیده های آخر و زمانی داره، خیلی حکومت عرفی بالاخره مثل مابقی دنیا نیستش که حتی نگران هزینه های زیر ساختی باشه که بگه او دارن پلای ما رو میزنن، دارن تاسیسات ما رو میزنن، بنابراین ما بریم توافق بکنیم و تسلیم بشیم. چقدر فکر میکنید که حتی همین ضربات سنگین اقتصادی، اصلا فارغ از بحث احساسیش و هزینه هایی که ممکنه بر ایرانیان داشته باشه، چقدر ممکنه به تغییر رفتار حکومت منجر بشه، با توجه به اینکه به هر حال اونها به نظر نگاه‌های آخر و زمانی دارند و خیلی ازشون حداقل به نظر میرسه که نگرانی های این چنینی که ممکنه یک دولت عرفی در مابقی دنیا داشته باشه ندارن. اینطور نیست فرداد. من فکر میکنم که ما یک دروغ 47 ساله رو انقدر پذیرفتیم که خودمونم باورمون شده که این آخر و زمانی بودن تا آخر کار پیش میره. خیر، من فکر میکنم وقتی پول قطع شد فرداد، همه چیز به این نیروی اقتصادی، به این رشوه ها، به این تکه استخوان هایی که پرتاب میشه به طرف کسانی که انسانیت رو زیر پا میگذارن به خاطر یک استخوان، باستی دوباره بهش نگاه بکنیم. نه، وقتی که این رشته اقتصادی متوقف بشه، وقتی پول نباشه، وقتی آنهایی که تکه استخوان را دریافت میکنن ببینن که این امکان دیگر وجود ندارد، نیرویی که جمهوری اسلامی باهاش میجنگه تقلیل پیدا خواهد کرد. همینطور که میبینیم فرداد، نمیدونم شنیدید یا نه، بعضی از قرارگاه ها، بعضی از پایگاه های نظامی چنان فرار سربازان و رده های پایین تر صورت گرفته که سرهنگ و سرتیپ رو فرا میخوانند، بازنشسته ها رو که برن نگهبانی بدن، پست بدن. این واقعیته. من فکر میکنم وقتی که خبرگزاری ها نیمی از واقعیت ها رو پخش میکنن، بله کارخانه سیمان را زدن، کارخانه فولاد را زدن، چه نیازی هست که پل را بزنن، چه نیازی هست که پتروشیمی را بزنن؟ نگاه دقیق تری که بکنن میبینن که در انستوپاستور سم تولید میشد، در پتروشیمی سوخت موشک تولید میشد. اون پل راه رسیدن به حفره‌هایی است که تجهیزات نظامی در اونجا وجود داره. میدونید، میدونم احساسات بالاست، ولی متاسفانه منطق هم پایینه. در عین حال بایستی بپرسیم که چرا فکر میکنیم که یک پلی که تازه ساخته شده بود، هنوز حتی ازش استفاده نشده بود، بایستی تخریب بشه؟ چون این راه رو بایستی ببنده. داره میجنگه، داره سعی میکنه طرف مقابل رو تضعیف بکنه. راه درآمد این سپاه پاسداران جنایتکار رو ببنده. چاره ای نیست، دردناکه، ولی مردم ایران امروز تصمیم خودشون رو گرفتن با هر هزینه‌ای و امروز جایگاه نظامیان و نیروهای مسلح بسیار بسیار روشنه. یا میمانند و میمیرند، یا میمانند و محاکمه میشوند، یا به طرف مردم میان.
و اون وظیفه اصلی خودشون رو که حفاظت از مردم ایران و خاک ایران و مرزهای ایران هست انجام میدن. نمیدونم، شاید دیر شده فرداد، شاید این پیام چیزی که شاهزاده رضا پهلوی امروز به نیروهای مسلح پیام دادن شاید دیر شده باشه، ولی به هر حال ایشان اون وظیفه ای رو که متوجه یک نظامی هست به یاد اینها میارن و امیدوار هستیم که یک جو عقل، چون انسانیت که میداریم ندارن، یک جو عقل در وجود آنها، در مغز آنها، در مخیله آنها وجود داشته باشد که تصمیم درست را بگیرن، امروز تنگه هرمز رو باز بکنن و از این نابودی که آقای ترامپ راجبش صحبت میکنه جلوگیری کنن. اگر این کار نکنن متاسفانه همونطوری که قبلا هم گفتیم شرایط بسیار بسیار سخت خواهد بود و این مرحله از نبرد مرحله بسیار دردناکی خواهد بود. فردا ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی. در ساعت گذشته نقاط مختلفی در ایران هدف حملات گسترده بودند. ایستگاه‌های راهن، خطوط ریلی و پل راهن یحیی‌آباد کاشان، پل مواصلاتی اتوبان تبریز زنجان، خط راهن تبریز، راهن میانه، خطوط راهن زنجان و پل راهن کرج از جمله این اهداف بودند. ارتش اسرائیل در بیانیه‌ای با تایید این حملات نقاط مورد حمله برای مقاصد نظامی گفته که استفاده میشن. همزمان با حملات به نقاط مختلف در شبکه سراسری راهن در ایران، جزیره خارک هم هدف حملات هوایی گسترده بوده. فاکس نیوز هم به نقل از یک مقام ارشد آمریکایی نوشته پناهگاه‌ها، ایستگاه‌های راداری و انبارهای مهمات خارک هدف این حملات بوده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، به نظر میرسه که جنگ وارد یک فاز جدیدی شده. این حملات گسترده به زیرساخت‌ها، پل‌های راهن، خطوط مواصلاتی، چقدر فکر میکنید که میتونه حکومت رو سرنگون بکنه؟ در جنگ یک سری قوانینی هست. اونا که فکر میکنن جنگ مثل جنگل میمونه یا یک روز در عمرشون یونیفرم تنشون نکردن یا یک روزم در چه پشتیبانی جنگ چه جنگ نبودن. نه، در جنگ هم قوانینی هست. در جنگ هم یک سری اخلاقیاتی هست. یک سرباز، یک تفنگدار، یک خلبان، یک ملبان، اون هم یک سری قوانین و یک مبانی رو باید رعایت بکنن. من اول میخوام شروع بکنم با صحبتی که امروز آقای ترامپ کرد در تروت سوشال که گفت میخواهم امشب یک a whole civilization is gonna die، یک تمدن به صورت کامل میخواد نابود بشه، کشته میشه. این کاملا حرف نابجایی است. اول اینکه بنده به عنوان کسی که سالهاست میگم تقصیره و باعث بانی هر گونه خرابی در ایران جمهوری اسلامی است. سالها هم گفتم اگر این راهی که خامنه ای و جمهوری اسلامی میرفتن به سمت جنگه و این اتفاق افتاد. دوم، بسیار به نظر من کار خوبی بود که جمهوری اسلامی رو با قوای قهریه و نظامی در هم کوبید و تا سقوط نظامی جمهوری اسلامی باید ادامه پیدا بکنه. ولی هر چیزی که به ذهن رسید نباید گفت. ببینید ما در یک دنیای کاملا سیاه و سفید که زندگی نمی‌کنیم که بگیم هر چی حالا ترامپ گفت و کرد صرف این که آمده جمهوری اسلامی رو زده، که منم با این قضیه موافقم، خوبه، یا اینکه یه عده‌ای حالا چپن، مخالف آمریکا، مخالف اسرائیلن، هر کاری که اونا بکنن باز بد می‌بینن. هر کاری که ایالات متحده و نه دنیا نه انقدر سیاه نه انقدر سفید. یک بالاخره ما باید از عقل خودمون رو استفاده بکنیم. جایی که دارد اشتباه میگه، کج میره و هرزه میگه، جلوش وایساد. اینکه شما میخواید بزنید یک تمدن رو کلا نابود بکنید، خب چه حرف درستی است؟ نه از لحاظ اخلاقی درسته، نه از لحاظ قانونی درسته، نه از لحاظ نظامی. جمهوری اسلامی به جایی رسیده که میدونه تا لحظه آخر قضاوت در موردش به کنار، چرا به نظرتون چنین حرفی زده آقای آرامش؟ حتی میدونیم از نظر عملیاتی هم خب واقعا چنین چیزی ممکن نیستش که تمدنی مثل تمدن ایران رو بخوان نابود بکنن، ولی گفتن یک چنین چیزی بسیاری از حامیان او رو به خصوص در داخل ایران خب دل‌آزرده میکنه. مطمئنم او مشاوران توانایی داره، از سرویس‌های اطلاعاتی گرفته تا مشاوران سیاسی. چرا به نظرتون چنین حرفی میزنه؟ من این میشه صداتون رو از اتاق کنترل یک کمی بیشتر بکنم ممنون میشم، چون خیلی به سختی میشنوم در صورتی که والیم اینجا بالای بالاست. ببینید، اول اینکه مشاورین توانایی دارد، مشاورین نادانی هم دارد. از طرف آقای مارکو روبیو هست، از اون ور آقای پیت هکست هست. این دیگه در اون شما دیدید دیگه در یک تیم خوب و بد هست. کسی مثل آقای مارکو روبیو وزیر خارجه اتفاقا آرشیتکت و طراح این
نابودی جمهوری اسلامی و بسیار هم کارش خوب بوده تا حالا به دست بریزد. میگم حکومت‌های مثل جمهوری اسلامی حکومت‌های نیستن که بشه با زبان خوش باشون تا رفتار کرد. تا روزی که هستن دروغ میگن، باید اینها رو نابود کرد و باید این جمهوری اسلامی نابود بشه. راه نظامیش هم تنها راهشه. اون موقعی که این قضیه محبوب نبود من این رو میگفتم، موقعی که محبوب شد نمیگم جمهوری اسلامی رو باید با قوای قهریه نابود کرد. اما چرا آقای ترامپ این حرفا رو میزنه؟ بخشش به دلیل نادانی است، بخشش واقعا به دلیل اینه که فکر میکنه این حرف ممکنه مؤثر واقع بشه بر افرادی در داخل ایران که بیان تسلیم بشن. چرا آقای ترامپ میومد میگفت کلوراکس بخورید برای اینکه نمیدونم کووید ممکنه جلوش گرفته بشه؟ حرف عجیب و غریب کم نزده دیگه. من میگم یه سیاه‌سفید نگاه نکنیم، چند کار خوب کرده، کلی هم کار بد کرده. چند کار بسیار خوب کرده، وایساده محکم جلوی جمهوری اسلامی و کاری خامنه‌ای رو کشت. تک تک سران تروریست آدمکش متوحش سپاه پاسداران رو کشت. کسی که یونیفرم سپاه به تن داره و وظیفه اجباری نیست، رو هدف کاملا عادلانه است. اینا رو نباید از چیز کرد و سران جمهوری اسلامی. اما موقعی که شما میاد میگید که یک سری اول اینکه یه سری اصلا نباید گفت. اگر بیکاری هم میخواید بکنید لااقل برای خودتون یک پوشش حقوقی افکار عمومی ایجاد بکن. دوم، این حرفی که میزنی کاملا غیر منطقی. چجوری میخوای بزنید تمدن رو نابود بکنید؟ دوم، در کاری که میکنه اولا داره آتو میده به دو گروه. آتو میده به گروه اول، کسی که اینجا هستن و مخالف جنگن، حالا یا چپن یا طرفدار جمهوری اسلامی هستن، نایاکی هستن، کوینسیچی هستن، افراد مختلف هستن این برانور، یا در جای مختلف هم حضور دارن. یه عده هستن که کلا میگم هر کاری آمریکا یا اسرائیل بکنه میگن به ذات بالفطره بده. یعنی اگه فردا آمریکا بیاد تمام تسلیحاتش هم تسلیم بکنه، همه رو بده به خیریه برای دادن غذا به ایتام، میگه اون کار بدیه. میگن حتما پشت سرش یک توطئه صهیونیستی هست. یعنی در توهم در این حد. یه دو دیگه هستن که با جمهوری اسلامی هم قشنگ معلومه، یعنی قشنگ برای او سالهای سال لابی کردن دیگه. خود جمهوری اسلامی اونم اذعان میکنه دیگه، لابی کردن، براش منفعت دارن، منفعت مالی، سیاسی و قدرت و شخصی دارن. یه گروه دیگه پس این عملا دست اونها رو تقویت میکنه. میگن ببین نگاه کنید، شما اومدید از جنگ حمایت کردید، اومدید از کار آقای ترامپ حمایت کردید، یه عده‌تون که اصلا ترامپیست بودید، یه عده‌تون هم مثل بنده که طرفدار ترامپ نبودید ولی دیدید که داره جمهوری اسلامی رو میزنه، اومدید ازش حمایت کردید، گفتید بزنه. و منم هنوز سر این موضوع هستم، جمهوری اسلامی رو باید کوبید. گروه دومی که این حرفا بهشون مهمات میده دقیقاً همون کسایی که آقای ترامپ میخواد بترسونه. حزب اللهی‌ها، مهدی اللهی‌ها، طرفداران ارزشی جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی چیا در خود جمهوری اسلامی. اون کسی که واقعا من اتفاقا یقین دارم که بسیاری از طرفداران بزن بهادر جمهوری اسلامی فقط مسئلهشون پول و قدرت اینها نیست. یه از اینا واقعا باور دارن به این حرفهای کاملا ایدئولوژیک و مکتبی شهادت و ظهور و امامت و غیر و ذالک. یادشون واقعا باور دارن. اینها هستن که میگن خامنه‌ای با این که به فلاکت کشته شد و بسیاری از سران رژیمش کشته شدن، پسرش معلوم نیست چند قطعه شده هنوز ولی مثل اینکه زنده است. چون فرصت کم داریم میخوام همینم ازتون بپرسم، ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم. با این وجود من این نکته میخوام تموم کنم چون خیلی مهمه. با این وجود در فلسفه مقاومتی اینها کشته شدن و تو گوشی خوردن و لگد خوردن هم چون مقاومت هست پیروزی حساب میشه. پس شما اینا رو نترسونید از این حرفا، باید اینها رو کوبید. و اگر این کارو میخواید بکنید مردم بیگناه رو تهدید نکنید. میگم کار ما رو سخت‌تر میکنه. من میخوام جمهوری اسلامی بره، حلقه تنگ‌تر بشه، بیاد نیرو پیاده کن، فشار نظامی بیشتر بیاد. اما موقعی که همچین حرفی میزنی کاملا حرفی است که بعدم اعتبار خودت رو داری خراب میکنی. مشکل ما با این بشار آقای ترامپ روز اول این بوده، حرفایی میزنه که نه سر داره نه ته. از این موقع آقای آرامش، الان در موقعیتی هستیم که لفاظی و رجزخوانی به نظر اونقدر تأثیری روی زمین نداره، چون در موقعیت انرژی جنبشی کنتیک هستیم روی زمین، جنگی صورت گرفته و به نظر میسه که الان یک کلاف سردرگمی است، شاید بنبستی است، شاید گره کوری است. چه راهکاری به نظرتون پیش رو وجود داره؟ از منظر امنیت ملی دارم ازتون میپرسم، چه کاری میتونه آقای ترامپ بکنه؟ لفاظی ها رو بذاریم کنار، به دلایل مختلف ممکنه آدما چیزای مختلفی بگن. الان خواسته یا ناخواسته ایالات متحده وارد جنگی شده که جمهوری اسلامی اون رو فراتر از مرزهاش برده و در این لحظه هم که داریم صحبت میکنیم به نظر میسه که حکومت در تهران بسیار ضعیف شده اما هنوز سقوط نکرده.
چه راهکارهایی به نظرتون پیش رو هست؟ خیلی راحت نمیشه به سه مرحله گفت. اول اینکه کمتر حرف بزن، کوتاه انقدر اگر صبح و بگید. شب توییت بکن در تو سوشال اینها. دوم، پیاده کردن نیرو در جزایر از تنب کوچک، تنب بزرگ ابو موسی تا خارک. شما پیشو باید به تنتون بمالید. روز اول لااقل اونهایی مثل ما که معقول بودن نگفتن جنگ که شروع بشه همه چی قرار خوب و صلح آمیز باشه. نه، تلفات داره، درگیری داره، هزینه داره. نیرو پیاده کن، جزایر رو بگیر، تنگه هرمز رو آزاد کن. دوم، نوار ساحلی ایجاد کن بین چابهار تا بندرعباس. سوم، آوردن نیروهای بهش میگن ضربت تاکتیکی، ضربت سریع. یعنی چه؟ نه اینکه بیاد یه شهری استان رو بگیرید، ولی همونطوری که این برنامه نجات این سرهنگ خلبان نیرو هوایی انجام شد، پایگاه‌هایی که می‌بینید در اون نیروهای سپاهی هستن رو میشه کوبید. میشه اونها رو نه فقط با زدن بمب، بلکه با استفاده از هواپیمای A-10 یا هلیکوپترهای کبرا که وایپر یا هلیکوپترهای آپاچی اونها رو زدن اونها، استفاده از پهپاد برای زدن افراد سپاهی، افرادی که در سرکوب هستن و آنهایی که اسلحه دستشونه و یونیفرم دست میپوشن و این کارو میکنن. اینها راه حل‌های واقعا مشخصه. بنده نمیام بگم که بیاد حالا 25 لشکر بیا با 100,000 نفر آدم بیاد به کشور اشغال کن. از اون طرف هم تهدید به حمله اتمی یا نمیدونم حرفای نابود کردن تمدن نکن، ولی اینها راه حل داره. سعی کن از متحدین استفاده بهینه بکنی. متخصص از دست دادن متحدین هم. بالاخره متحدین به یه دردی میخورن. شما میتونید استفاده کنید از متحدینتون. روز اول با 1000 اشکالی که مکرون داره گفتش که آره ما حمایت میکنیم از جنگ. الان به طوری شده که مکرون و ترامپ دوباره سر مسئله شخصی اشکال دارن. آقا جان، مسئله اینجا مسئله امنیت ملی ایالات متحده است. شما میتوانید استفاده بهینه بکنید. نباید اگر مذاکره میکنید با جمهوری اسلامی، هر چقدر که این حلقه دور گردن جمهوری اسلامی شلتر بشه، جمهوری اسلامی نفس میکشه. آتش بس 45 روزه بشه اینا نفس میکشن. باید کاری بکنید و ادامه زدن بقیه سران این رژیم. چرا قالیباف هنوز زنده است؟ چرا وحیدی هنوز زنده است؟ قاآنی کجاست؟ چرا یک عده از افراد کلیدی، یعنی کسی که میگم در دیگه الان سپاه سرلشکر که نداره، تماماشون هم تقریبا زدن، رده بعدی رو بزنید. کسی که هنوز پای دستگاه میشینه یا توی تونل میشینه، اونها رو باید زد. میدونم سخته ولی شدنی است. به اضافه اینکه نیروهای عملیات ویژه میشه آورد، همونطوری که با استفاده از نیروهای عملیات ویژه و از هر سه قوا، دریایی، زمینی و هوایی، آمدن و این خلبان رو نجات دادن. این کارا رو میشه کرد در پادگان‌های مختلف، پایگاه‌های مختلف. قدرت آتش ایالات متحده و قدرت آتش جمهوری اسلامی قابل مقایسه نیست و این کار رو میشه کرد. ولی خب ترس داره از اینکه آمدیم و هواپیمای سقوط کرده چند نفری بمیرن، آمدیم و چند تا از سربازان تفنگداران ایالات متحده کشته بشن در عملیات. اینا بالاخره یک سری از نگرانی‌های بسیار مشروع یک فرمانده کل قوا هست. ولی شما که جنگ رو شروع کردی، از روز اولم اونهایی که معقول به شما باید میگفتن دیگه متاسفانه فرصت نداریم آقای آرامش. عذرخواهی میکنم. ممنونم. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. شاهزاده رضا پهلوی در پیامی ویدئویی خطاب به ارتشیان در ایران از اونها خواسته در برابر رجزخوانی رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی و متحدان بیگانش همچون هشت شعبی و حزب الله لبنان ساکت و منفعل نباشند و به گفته او در کنار ملت و مردم ایران بایستند. خطاب به ارتشیان ایران: شما میراثدار سرداران میهن‌پرست و خوشنام این سرزمینید. از آریوبرزن و بهرام چوبین و سورنا تا بابک خرمدین و یعقوب لیث و مازیار تا جهانبانی و خسروداد و رحیمی، چگونه می توانید در برابر جولان و رجزخوانی عوامل بیگانه و جنایتکار وابسته به جمهوری اسلامی در خیابانهای ایران، از هشت شعبی و حزب الله لبنان تا تروریست‌های افغانی و پاکستانی سکوت و بیعملی پیشه کنید؟ جمهوری اسلامی و سپاه تروریستی و سرکوبگرش در برابر دیدگانتان 10,000 تن از پاکترین و شجاعترین فرزندان این کشور را سلاخی کردند و هر روز شماری دیگر را به کام مرگ می‌فرستند. این اشغالگران خاک ایران با جنون ویرانگر و آخرالزمانی
کشور را در آستانه نابودی قرار داده‌اند. چگونه چشم بر این واقعیت‌ها بسته اید و از ایفای نقش در دفاع از ملک و ملت کناره گرفته اید؟ تاریخ و نسل‌های آینده ایران چگونه درباره شما داوری خواهند کرد؟ پیمان و تعهد ملی و میهنی خود را به یاد آورید. به میدان بیایید. از شرافت و اعتبار ارتش ملی ایران در برابر جمهوری اسلامی و مزدوران بیگانه اش دفاع کنید. و خطاب به شما ملت بزرگ ایران، با صدای رسا خواستار ایفای نقش ملی ارتش شوید. از آنها بخواهید به وظیفه خود در قبال میهن و ملت عمل کنند تا بیش از این دیر نشده در کنار ملت بایستند و ایران را نجات دهند. پاینده ایران. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای محبی، دیگه یکم دیر هنگام نیست برای دعوت از ارتشیان برای پیوستن به مردم در شرایطی که جمهوری اسلامی تا اینجاش آمده؟ آیا هر کسی که دیگه باقی مانده در سیستم بخش جدایی ناپذیر از این حکومت نیست؟ با سلام به شما و هموطنان عزیز. ببینید، در جریان بمباران و هدفگیری آمریکا و اسرائیل علیه نیروهای سرکوب و نیروهای نظامی، یک روند خیلی جالب توجهی که وجود داره اینه که کمتر نیروهای ارتش رو هدف قرار دادن. از طرف دیگه هم می‌بینیم که کشور کاملا در دست یه سری سپاهیان تندرو هست که حتی رئیس جمهور جمهوری اسلامی رو در یک گوشه قرار دادن و اجازه تصمیم گیری به اونها نمیدن. بنابراین در چنین شرایطی وقتی که دونه دونه نیروهای سپاه و سران ارشد سپاه مورد هدف قرار میگیرن و دیدیم که در روزهای گذشته هم 3 عضو امنیتی و سران ارشد امنیتی سپاه رو هدف قرار دادن، کم کم ما به جایی میرسیم که این نیروها به نظر من حذف خواهند شد و اسرائیل این هدفگیری رو ادامه خواهد داد و خواهیم رسید به نیروهایی که در واقع باید اون زمان تصمیم بگیرن که میخوان چه کار بکنن. من فکر میکنم وقتی که در رابطه با ریزش حرف میزنیم، طبیعتا همه نیروهایی که در داخل سیستم وجود دارن منتظر یک فرصت امنی هستن که بتونن اون نقش رو بازی بکنن. طبیعتا هنوز به اون نقطه نرسیدیم، بنابراین هیچ وقت نمیشه این مسئله رو کنار گذاشت که ممکنه یه سری از این نیروها که ما داریم به طور واضح میبینیم که از طرف آمریکا و اسرائیل مورد هدف قرار نمیگیرن، بتونن نقش خودشون رو در موقعی که اونا حتی احساس میکنن که امن هست براشون ایفا بکنن. آیا لزوما اونها به این دعوت جواب مثبت خواهند داد؟ مشخص نیست، ولی امکان این که بخشی از اونها بتونن در واقع راه حلی برای آینده باشن کاملا وجود داره. آیا چنین ظرفیتی رو در این روزهای حساس می‌بینید که بقایایی یا بخشایی از نیروهای نظامی و انتظامی بتونن کمک بکنن به انتقال کم و بیش مسالمت‌آمیز قدرت در ایران؟ کاملا. ببینید، حتی در حال حاضر هم زمزمه‌هایی شنیده میشه از طرف بخش‌های مختلف حکومتی که کسانی که الان بازیگردان صحنه هستن رو افراد تندرو و در واقع دیوانه میدونن که کشور رو در معرض فروپاشی اقتصادی قرار میدن. از طرف دیگه هم داریم میبینیم که انقدر این نیروهایی که امروز صحنه‌گردان هستن دست و بالشون خالی شده که از مردم التماس میکنن که بیان خیابون. از یه طرف دیگه نیروهای افغان و نیروهای فاطمیون رو میارن به خیابون، نیروهای هشت شعبی. اگر اینها واقعا پایگاه اجتماعی داشتن در داخل کشور، حتی از ارتش ایران میخواستن که بیان چنین نقشی رو ایفا بکنن، ولی واقعیتش اینه که اونها به این نیروهای خارجی مزدور اعتماد بیشتری دارن تا حتی به بخشی از نیروهایی که در حال حاضر در کنترل خودشون هستن. از طرف دیگه هم مردم ایران دارن میبینن که این زیرساختایی که امروز داره هدف قرار میگیره هیچ چیز نونی در واقع بر سر سفره اونها نمیاره. جمهوری اسلامی از صنایع پتروشیمی ایران برای تولید بمب و موشک استفاده میکنه، از راهن ایران برای انتقال در واقع مسائل نظامی استفاده میکنه و مردم، من وقتی دارن این شرایط میبینم، میگن درسته در واقع حمله به زیرساخت ممکنه که زندگی اونها رو هم تحت تاثیر قرار بده،
ولی در واقع کسایی الان امروز زمام امور رو در دست دارن که در واقع میخوان با سر برن به دیوار و در این شرایط هم مردم ایران و هم نیروهایی که کمی شاید عاقل‌تر باشن در واقع باید تصمیم بگیرن که میخوان در چه شرایطی قرار بگیرن. من دیدم که بعضی اوقات افراد میگن که امکان ریزش نیرو اصلا به هیچ وجه وجود نداره، قبلا این مسئله امتحان شده، ولی پاسخ من اینه که هیچ زمانی هم اون نیروها احساس امنیت نکردن که در واقع بخوان تصمیم بگیرن. زمانی که اون شرایط امن به وجود بیاد قطعاً افرادی خواهند بود که تصمیم درست رو خواهند گرفت. ممنونم از شما. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. ساعتی پیش در جلسه شورای امنیت سازمان ملل، چین و روسیه قطعنامه پیشنهادی بحرین درباره تنگه هرمز رو وتو کردند. پیشنویس اولیه که توسط بحرین ارائه شده بود به کشورها اجازه میداد از همه ابزارهای لازم برای عبور و مرور از این تنگه هرمز و جلوگیری از هر گونه تلاش برای بستنش استفاده کنند. The draft resolution which has not been adopted. این پیشنویس قطعنامه که تصویب نشد توسط این شورا بازتاب دهنده ضرورت رسیدگی به این شرایط است که تهدید مستقیم رو ایجاد کرده به آزادی کشتیرانی و دریانوردی و تأثیر خواهد گذاشت بر بازار انرژی، تجارت جهانی و همینطور تأمین غذا و دارو. این پیشنویس همچنین هدف داشت که اصول قوانین بین‌الملل در ارتباط با آزادی کشتیرانی رو صیانت بکنه و حصول اطمینان بکنه از اینکه آبراها استفاده نشن برای اینکه به عنوان مجهول مصالحه‌ای استفاده بشن برای اعمال فشار بر دیگری و تصویب نشدنش یک پیام اشتباهی رو به تمام جهان میفرستد و سیگنالی که نشون میده که در واقع سوء استفاده از آبراهای بین‌المللی بدون هیچ واکنشی میتونه استفاده بشه. تهدید به بستن تنگه هرمز و استفاده از اون به عنوان یک اهرم فشار علیه جهان چیز جدیدی نیست و یک رفتار و اقدام تکراری است که توسط ایران برای دهه‌ها استفاده شده. خبرنگار مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، بعد اشاره بکنیم که قطعنامه پیشنهادی بحرین تازه ادبیاتش کلی نرم شده بود و تغییر پیدا کرده بود. با این حال در اقدامی کم سابقه اگر نگیم بی سابقه، چین و روسیه هر دوتا وتو کردن این قطعنامه رو. فرداد 3 هفته مذاکره کردن اعضای شورای امنیت بر روی پیشنویس این قطعنامه. 6 بار تغییر اومد برای زبان این قطعنامه که رضایت چین و روسیه رو جلب بکنه، اما در نهایت با وتوی این دو متحد جمهوری اسلامی یک بار دیگه ما شاهد این بودیم که چقدر اختلافات میان 5 عضو شورای امنیت مانع تصویب چنین قطعنامه‌های مهمی میشه و اینکه چطور دوباره شورای امنیت سازمان ملل به عنوان مهمترین ارگان این سازمان دوباره شکست خورد که بتونه در مورد تنگه هرمز یک اقدام عملی رو انجام بده، در حالی که میدونیم یکی از مهمترین تحولات این جنگ امنیت کشتیرانی در تنگه هرمز بوده. کشورهای زیادی رو نگران کرده، کشورهای منطقه واقعا عصبانی هستند و خواهان یک اقدام عملی از سوی شورای امنیت هستند و میخوان که هرچه زودتر امنیت این تنگه برقرار بشه. میدونیم که تنگه هرمز فقط بازار نفت یا انرژی رو تحت تاثیر قرار نمیده. کودهای شیمیایی از این تنگه عبور میکنن، دارو از این تنگه عبور میکنه، مواد غذایی از این تنگه عبور میکنه و در حال حاضر کشورهای در حال توسعه و فقیر مورد تاثیر قرار گرفتن و کلا اقتصاد جهانی رو میتونه مختل بکنه. به همین دلیل خیلی میتونست کمک بکنه که این قطعنامه به تصویب برسه و اجازه بده که کشورها بتونن از کشتی‌های خودشون دفاع بکنن. اجازه میداد این قطعنامه که کشتی‌ها بتونن اسکورت بکنن کشتی‌های خودشون رو از تنگه هرمز و اگر جمهوری اسلامی بخواد اقدامی انجام بده کشورها بتونن با هماهنگی یکدیگه پاسخی رو بدن به حملات جمهوری اسلامی و اون رفتاری که جمهوری اسلامی در تنگه هرمز پیشه کرده. اما روسیه و چین اومدن گفتن که خب این قطعنامه یک طرفه بوده، همه طرف‌ها رو در نظر نمیگیره و به همین دلیل ما وتوش میکنیم و حالا خود همین دو کشور اومدن دارن روی یک پیشنویس قطعنامه جدید کار میکنن در مورد تنگه هرمز که به گفته دیپلمات‌های ارشدشون قرار به زودی به رأی گذاشته بشه. ایالات متحده آمریکا هم گفت که به خاطر اینکه در واقع جمهوری اسلامی با مسکو و پکن داد و ستد نظامی داره پهپاد میده،
موشک میگیره، موشک میده، پهپاد میگیره. به همین دلیله که در حال حاضر این کشورها دارن از جمهوری اسلامی حمایت میکنن. به هر حال این اختلافات در حال حاضر وجود داره و معلوم نیست فردا کی میخواد حل بشه. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، وارد لحظات بسیار حساسی شدیم. کل منطقه شبیه انبار باروت میمونه. کشورهای حاشیه خلیج فارس به اشکال مختلف به شهروندانشون توصیه کردن در ساعت‌های پیش رو در خانه بمونن. بعضی سفارت‌ها مثل سفارت اسپانیا از شهروندانشون در قطر خواستن برای چندین روز آب و غذا اگر میتونن ذخیره بکنن. وارد چه مرحله‌ای داریم میشیم؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران، ببینید در حال حاضر ایالات متحده و همپیمانانش دارن کوشش میکنن فشار حداکثری رو روی جمهوری اسلامی متمرکز بکنن که جمهوری اسلامی بیاد در حقیقت اون تسلیم نامه رو بپذیره. جمهوری اسلامی و ما میدونیم که در داخلش الان گفتمان و دعوا خیلی زیاد هست. اونهایی که طرف سپاه هستن فکر میکنن باید ایستادگی بکنن به خاطر اون داستان آخرالزمانی که باور بهش دارن، ولی اونایی که طرف پزشکیان هستن که زیاد کسی براشون اهمیتی قائل نیست، اونها بر این باورن که باید به یک تعاملی و یک گفتگویی با دنیا برسن. ولی من بر این باور هستم که ما امشب ممکنه که اون حمله‌ای که آقای ترامپ گفته اون اتفاق نیفته و یک سری حملات دیگری اتفاق بیفته که ما بعدها متوجه بشیم گفته های آقای ترامپ برای ایجاد ابهام و برای ایجاد شبهه و برگردوندن نظریات به یک سمت دیگری بوده که جبهه جنگ از سمت دیگری بخواد جلو بره. ولی ما این رو هم نباید فراموش بکنیم که در حال حاضر حتی همون جوری که امروز هم در جلسه شورای امنیت سازمان ملل هم دیدیم، حتی بحرین از جمهوری اسلامی خورده گرفت که این حرفایی که شما میزنید دروغ محضه و ما به شما هیچ حمله‌ای نکردیم. پس جمهوری اسلامی حتی همون رفقای منطقه‌ای خودش رو هم الان از دست داده. به نظر میسته که آقای ترامپ شاید به مرگ گرفته که جمهوری اسلامی به تبع رضایت بده. زمان زیادی هم باقی نمونده. فقط هم ایران نیست، بسیاری از کشورهای جهان نگران وضعیت تنگه هرمز هستن. چقدر به نظرتون ساعتهای پیش رو میتونه شرایط رو تغییر بده به نفع آمریکا؟ من بر این باور هستم که جمهوری اسلامی این پافشاری خودش رو ادامه خواهد داد و ایالات متحده هم با تسخیر خارک و حتی لارک، ابو موسی و قشم میتونه بازگشایی تنگه هرمز رو رقم بزنه، جمهوری اسلامی رو عملاً از منطقه کنار برونه و اون چی که نیازمندی داره رو عملیاتی بکنه. ایالات متحده الان ضمناً ولی داره فشار رو بیشتر روی چین هم وارد میکنه که میگه این شما هستید که از تنگه هرمز برای واردات 90% نفت خودتون بهره میبرید. شمایی که امروز آمدید وتو کردید این قطعنامه رو، پس شما باید پاسخگو باشید. چین هم الان در یک موقعیت بسیار دشواری قرار گرفته، ولی من باز هم عرض میکنم بر این باور هستم که جمهوری اسلامی از نظر خودش کوتاه نخواهد آمد و ایالات متحده هم با تسخیر این مواضع کار رو برای خودش آسان‌تر خواهد کرد. ممنونم از شما. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. همونطور که پیشتر بهتون گفتم بسیاری از کشورهای منطقه به شهروندانشون توصیه کردن در ساعتهای پیش رو در خانه بمونن. بعضی از دولت‌ها از شهروندانشون در منطقه خواستن آب و غذای کافی در خانه داشته باشن. کمتر از 5 ساعت، 4 ساعت و 46 دقیقه بیشتر تا ضرب الاجل دونالد ترامپ باقی نمونده. میلیون‌ها ایرانی با نگرانی دارن نگاه میکنن در ساعت‌های پیش رو چه اتفاقی خواهد افتاد. ایران اینترنشنال رو دنبال کنید. برنامه ما رو هم کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.